شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. خدمت تمام امت مسلمان در جهان اسلام، خصوصا ملت متدین افغانستان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یوم الشک یعنی روزی که شخص مسلمان نسبت به آن روز در شک است که آیا این روز اخیر ماه شعبان المعظم است و یا روز اول ماه مبارک رمضان. لذا در چنین روزی روزه گرفتن برای شخص مسلمان مکروه است. البته اگر روزه های عادی این شخص که از قبل عادت داشته در برخی از روزهای هفته روزه بگیرد، یکی از روزه های او موافق با این روز بیفتد، اشکالی ندارد. و یا اینکه شخص مسلمان فقط برای نفل روزه بگیرد و نیتش چنین نباشد که اگر از ماه شعبان بود این روز، پس روزه هم به جای نفل باشد، و اگر روز اول ماه مبارک رمضان بود روزه هم به جای روزه فرض باشد. با این وجود نسبت به همگی مسلمان ها کار مستحب و نیکی است که تا قبل از نصف النهار این روز، یعنی تا قبل از اینکه روز به نصف شرعیش برسد، چیزی نخورند و نیاشامند، زیرا ممکن است که از طرف مراجع ذی‌ربط دستور به روزه فرضی بشود و حکم به روزه فرضی بنمایند، بنابراین که در این روز ماه مبارک رمضان تثبیت شده باشد. به امیدی که خداوند تبارک و تعالی ماه مبارک سرشار از رحمت را نصیب ما و شما بگرداند.